حتی آب میوه هایی که مصرف میکنید، حتی اون آب میوه هایی که روش نوشته 80% طبیعی، داخلش پر شکره. سس کچاپی که مصرف میکنید داخلش پر شکره. اگر میخواین یک ذهن پاک داشته باشید، باید بدنتون و مواد غذایی که مصرف میکنید پاک باشن. و اگر 30 روز شکر مصرف نکنیم برای بدن ما چه اتفاقی میفته؟ شکر یکی از خطرناکترین موادی هست که در دنیای امروز مصرف میشه. شکر میتونه چیز خیلی خوبی باشه، ولی نوعی که در غذاهای ما به کار میره و میزان مصرف امروزه ما خیلی خطرناکش کرده. توی این ویدیو قراره به موضوعات مهمی بپردازیم و آخر ویدیو متوجه میشید که اگر برای 30 روز شکر مصرف نکنید چه اتفاق خاصی توی بدن شما میفته. میخوام ازتون این سوال رو بپرسم که آیا فکر میکردید که شکر اضافه شده به رژیم غذایی ما میتونه منجر به مشکلات جدی سلامتی بشه؟ از افزایش وزن گرفته تا خطرات جدی مثل دیابت، بیماری‌های قلبی و. قراره توی این ویدیو با هم دیگه این موضوع رو بررسی بکنیم و من یک کمکی بهتون جایگزین‌هایی رو معرفی میکنم که اگر از شکر استفاده نکنید میتونید از اینها استفاده بکنید و حتی چند تا دسر هم میخوام بهتون یاد بدم. پس مثل همیشه سلام، به کانال مدیمایند خیلی خوش اومدید. یادتون نره لطفاً که ویدیو رو لایک بکنید و اگر فکر میکنید که کسی میتونه از این ویدیو استفاده بکنه یادتون نره که باهاش به اشتراک بذارید. شکر، به ویژه شکر اضافه شده توی بسیاری از غذاها و نوشیدنی‌های امروزه ما زندگی ماها رو تحت تاثیر خودش قرار داده. ولی سوال مهم اینه که شکر چه تأثیری روی بدن ما میذاره. اول بیایم یه کمکی راجع به اثرات شکر روی بدن صحبت بکنیم. روی مغز ما چه اثری میذاره؟ وقتی شکر مصرف میکنیم مغز ما دوپامین تولید میکنه و ترشح این دوپامین باعث خوشحالی ما میشه. پس این فرایند میتونه به نوعی شکر رو اعتیاد آور بکنه. به همین دلیله که خیلی از ماها دائم هوس شیرینی میکنیم و به سختی میتونیم مصرف شکر رو کم بکنیم. مورد دوم، نوسان قند خونه. وقتی شکر مصرف میکنیم سطح قند خون ما به سرعت بالا میره. این افزایش ناگهانی به دنبالش افت شدید سطح قند خون ما رو همراه داره و نتیجهش چی میشه؟ خستگی، کاهش انرژی و تمایل بیشتر به خوردن مجدد اون شکر. پس یک نوع چرخه اعتیادآوره. سومی، افزایش وزن و چاقیه. شکر افزوده شده به غذاها باعث افزایش کالری مصرفی روزانه ما میشه و بدون اینکه مواد غذایی مفیدی به بدن ما برسونه این کالری های اضافه شده به راحتی به چربی تبدیل میشن و به تدریج باعث افزایش وزن و چاقی ما میشه. مورد بعدی، التهاب و بیماری های مزمن. مصرف بیش از حد شکر میتونه باعث تبدیل شدن به بیماری‌های مزمنی مثل بیماری‌های قلبی، بعضی از سرطان‌ها و دیابت نوع دوم میشه. یکی از اثرات وحشتناک شکر تأثیری که روی پوست میذاره. شکر باعث افزایش تولید چربی توی پوست میشه و در نتیجه بروز آکنه و پیری زودرس میشه. حالا نکته مهم، بیایم به این بخش از ویدیو برسیم که چه اتفاقی میفته که اگر شما 30 روز شکر مصرف نکنید چه تأثیر روی بدن شما میذاره. اگر شکر رو به طور کامل برای 30 روز 1 ماه قطع بکنیم این اتفاقات در بدن ما میفته. توی هفته اول احساس خستگی خیلی زیادی میکنید چون مغز و بدن شما به شکر عادت کرده و الان این منبع انرژی رو از دست داده. دچار علائمی میشه مثل علائم ترک مواد مخدر. اما نگران نباشید چون این مرحله موقتیه. پس توی هفته اول بعد از قطع شکر احساس میکنید که دیگه اینقدر خوشحال نیستید، حالتون بده، یه کمکی حتی دپرسید برای اینکه اون منبع شادیتون رو گم کردید و دیگه اون شادی و اون دوپامینی که شکر بهتون میرسونده از بین رفته. هفته دوم چه اتفاقی میفته؟ توی این مرحله بدن شما شروع به عادت به کمبود شکر میکنه، انرژیتون بالاتر میره، نوسانات قند خون کمتری رو تجربه میکنید و همچنین ممکنه متوجه بهبود در وضعیت پوستتون و کاهش التهاب توی بدنتون بشید. یکی از چیزایی که من خودم به صورت خیلی پررنگ تجربهش کردم بعد از اینکه شکر رو قطع کردم این بود که پوستم یه دفعه پاک شد. حتی اون جوش‌های زیرپوستی هم که داشتم از بین رفت. توی هفته سوم چه اتفاقی میفته؟ در هفته سوم شما متوجه کاهش وزن میشین. سطح
انسولین در بدن شما خیلی بهتر میشه و بدن شما شروع میکنه به سوزوندن چربی به جای استفاده از قند به عنوان منبع انرژی و این یک تغییر خیلی مثبتیه که به کاهش وزن و کاهش چربی در بدن شما کمک میکنه. توی هفته 4 چه اتفاقی میفته؟ در پایان این چالش 30 روزه تغییرات بیشتری توی روحیتون، انرژیتون و تمرکزتون احساس میکنید. مغز و بدن شما به طور کامل به مصرف کمتر شکر عادت میکنه و خیلی کمتر هوس غذاهای شیرین میکنید و به طور کلی احساس بهتری پیدا میکنید و حتی ممکنه دیگه تمایلی به بازگشت به رژیم هایی که در شکر وجود داشته باشه رو نداشته باشید و این یکی از اون چیزهایی هست که من خودم دوباره تجربهش کردم. وقتی که مصرف شکر رو خیلی کمتر کردم الان دیگه میلم به خوردن شیرینیجات و دسر بعد از غذا خیلی کمتر شده، 90% کمتر شده. وقتی مصرفش بکنید دائما بعد این چرخه رو ادامه بدید. وقتی قطعش میکنید اول براتون سخته ولی به محض اینکه این چالش پایان پیدا میکنه اکثرا شما ادامهش میدید برای اینکه دیگه علاقه‌ای به خوردن شکر هم نخواهید داشت. حالا اگر قصد دارید مصرف شکر رو کم بکنید بریم مثل جایگزین‌هایی براش پیدا بکنیم. بدن ما نیاز به یک چیز شیرین داره دیگه. ما اکثرا دوست داریم شیرینیجات مصرف بکنیم. این توی فرهنگمون هست. حالا اولین گزینه‌ای که وجود داره عسل طبیعیه، نه عسل‌هایی که توی کارخونه ها هست، عسل‌هایی که نمیدونم از جاهایی می‌خرید که نمی‌شناسید کجاست. عسلی که از زنبوردارها تهیه می‌کنید که عسل خالص هست یکی از بهترین جایگزینه. عسل‌های طبیعی پر از آنتی اکسیدان هستن و جایگزین خیلی خوبی هستن توی کیک هاتون، دسر هاتون و هر چیزی که درست میکنید به عنوان منبع شکر. پس میتونید ازش استفاده بکنید. دومی میوه ها هستن. اگر هوس یک چیز شیرین کردید از میوه ها استفاده بکنید. برای مثال موز، خرما یا حتی سیب چیزهایی هستن که یک کمکی شیرینی دارن ولی خب اون شکر مصنوعی نیستن و حالتون رو بهتر میکنن. مورد بعدی میتونه استویا باشه. استویا شیرین کننده طبیعیه که از برگ گیاه استویا گرفته میشه که به عنوان یک شیرین کننده شناخته میشه. این هم یک گزینه خوبی هست برای کسایی که میخوان قند خونشون رو کنترل بکنن. ولی به طور کلی من استویا رو خیلی زیاد توصیه نمیکنم. چرا؟ چون شیرین کننده است، مصنوعی هست. به هر حال تحقیقات زیادی راجع به استویا هم انجام دادم و اون قدری که ازش تعریف میکنن تعریفی نیست. ولی مورد بعدی که بهتون توصیه میکنم شکر نارگیله. شکر نارگیل یک جایگزین خیلی خوبه چون که شاخص هایی که داره خیلی پایین تره و سطح قند خون شما رو به آرامی افزایش میده و یه دفعه قند خون رو بالا نمیبره. و بعدی از همه بهتر شربت افراه. شربت افرا شیرین کننده طبیعی خیلی خوش‌طعم میپل سیرپ و از نظر میزان سلامت بودنش هم در جایگاه خیلی بهتری قرار گرفته. حالا بریم چند تا دسر یاد بگیریم یا یادآوری بکنیم که میتونید خیلی راحت درستش بکنید. دونه چیا رو با شیر معمولی یا شیر نارگیل مخلوط بکنید، بذاریم برای چند ساعت توی یخچال و روش چند تا میوه بریزید، هر اون چیزی که دوست دارید و بعد نوش جان بکنید که خیلی هم خوشمزه است، کمکی شیرینه. مورد بعدی موز رو بذارید یخ بزنه داخل فریزر و وقتی درش میارید یک بافتی پیدا میکنه مثل بافت بستنی، شیرین هست و خیلی هم خوش‌طعمه. و مورد بعدی که من خودم همیشه درستش میکنم این هستش که هسته خرما رو در بیارید، توش کری بادوم زمینی بذارید و برای چند دقیقه توی فریزر نگهش دارید. اگر که دوست داشتید شکلات 80% یا 90% رو آب بکنید و روش قرار بدید روکش شکلاتی براش درست بکنید، دوباره بذاریدش توی فریزر، درش بیارید و بعد نوش جانش بکنید. مورد بعدی سالادهای میوه هست که اگر دوست دارید درست بکنید، بذارید داخل یخچال و هر وقتی که احساس کردید که بدنتون به اون شیرینی، به اون شکر نیاز داره، به جای استفاده از شکلات یا بیسکویت یا هر اون چیزی که بهش به قولی اعتیاد داشتید از این موارد استفاده بکنید. من با شکر خیلی مخالف نیستم ولی شکرهای طبیعی استفاده بکنید. شکر مصنوعی، قند و شکری که ما ایرانی‌ها بهش اعتیاد داریم یا حتی شکر قهوه‌ای برای بدن شما بسیار خطرناکن. ماها متاسفانه به دلیل فرهنگ غلط غذایی که داریم بهمون گفتن اگر میخوای انرژی به دست بیاری، انرژی داشته باشی، شکر مصرف بکن، چیزهای شیرین بخور برای اینکه این منبع انرژی شما هست. این چیزی هستش که به غلط در فرهنگ ما جا افتاده. اثبات شده، هزار مقاله تاییدش کرده که شکر، استفاده بیش از اندازه از شکر، استفاده بیش از اندازه از شیرینیجات، شکلات ها، حتی آب میوه هایی که مصرف میکنید، حتی اون آب میوه هایی که روش نوشته 80% طبیعی، داخلش پر شکره. سس کچاپی که مصرف میکنید داخلش پر شکره. اگر میخواین
یک ذهن پاک داشته باشید، باید بدنتون و مواد غذایی که مصرف میکنید پاک باشن و شکر یکی از اون چیزهاست که بی نهایت صدمه میزنه، هم به مغزتون هم به بدنتون التهابات شدیدی ایجاد میکنه و شکر میشه گفت مادر اکثر بیماری هاست. پس اگر تونستید این چالش 30 روزه رو رعایت بکنید و برای 30 روز شکر رو کنار بذارید، خیلی خوشحال میشم که توی کامنت ها برام بنویسید که چه تجربه‌ای داری، چه تأثیر روی بدنتون، روی موهاتون و روی پوستتون گذاشته کم کردن یا مصرف نکردن شکر در این 30 روز. حتما این ویدیو رو ببینید برای اینکه اینجا روش‌های خونگی و خیلی کم هزینه‌ای رو بهتون یاد دادم که باهاش میتونید موهاتون رو هم بلندتر بکنید و هم بافت درخشان بدون موخوره و آسیب رو روی موهاتون تجربه کنید.